خب بچه‌ها رسیدیم به اینترویوی اصلی، اینترویویی که ما قراره کلی سالا هم از طرف شما هم از طرف خودم از امید بپرسیم و هم خودم هم مردم کشورمون همه ما به یه همچین اینترویوی نیاز داریم. خب چون که من واقعا هر سری تو رو میرم خیلی چیزا ازت یاد میگیرم، از اخلاقت، از رفتارت، از بیزنسی که میکنی و به نظر من خیلی جالب میشه که این چیزای آموزشی رو به بیننده‌هامون هم نشون بدیم. امید جان اولین بیزینسی که شروع کردی چی بوده؟ ببین من اولین بیزنسم یعنی من شغلای زیادی داشتم موقعی که هنوز من دبیرستان میرفتم، یعنی تو 14 15 سالگی 16 سالگی، ولی اونی که واقعا بیزنس بوده اینه که من تو سن 18 سالگی یه شرکت نگهبانی ثبت کردم. جدی؟ سکیوریتی؟ آره سکیوریتی یا به انگلیسی میگن باونسر، به آلمانی میگن تویشته. من واسه کسی کار میکردم کنار مدرسه آخر هفته ها. خب ما یکم قولتر بودم و بادی بیلدینگ و اینا میکردم، نگهبانی میکردیم. خب دم دیسکوها یا جای مثلا خطرناک و اینا. خیلی زود تشخیص دادم خب این آقای مثلا از صاحب دیسکو، از صاحب کلاب ساعتی 25 یورو میگیره، ولی به ما فقط ساعتی 10 یورو داره میده. خب گفتی کمه دیگه. و دیدم خب این خیلی نفرات بیشتری میخواد و اینا. بعدش به مرور زمان خب گفتم باشه ببین من چند نفر از خودم میتونم تهیه کنم بیارم. خب تا ساعتی 25 یورو مگه نمیگیری؟ غیر از اینکه حقوق منو میدی، خب ساعتی 15 یورو به من بده. خب من خودم نفر میارم، خودم اشون ساعتی 10 یورو میدم. خب و اون ساعتی 5 یورو هم اضافه رو هر نفر میتونم استفاده ببرم. چقدر درآوردی از این بیزنس؟ من اون موقع مثلا هنوز مدرسه میرفتم، دبیرستان بودم، یهو مثلا ماهی 2-3 هزار یورو پول در می آوردم از این کار. عالیه. یعنی حرف از فیکس 20 سال پیشه. آره 20 سال پیش تورمم کمتر بود. بچه‌ها آلمان هم تورم داره. خب اشتباه نگیرید که اینجا تورم نداره. تورم مثلا پارسال چند درصد بود به نظرت؟ آلمان تقریبی فکر کنم 7 بود. آره 7%. مثلا پارسال 2023 تقریبا 7% بود. ولی 2-3 هزار تا خیلی درآمد خوبی بوده تو اون تایم. درآمد سرویس. از 18 سالگی مغزش کار می‌کرده. امید جان نگهبانی کار خطرناکی مثلا برات نبوده اون موقع که بگی وای من خطرناکه؟ ببین از دید امروزم مثلا اگه بچه خودم مثلا بیاد بگه من میخوام تو سن 18 سالگی این کارو بکنم، میگم به هیچ عنوان. خب اصلا من فکر اون موقع رو میکنم. خب من خودم 18 سالم بود، یعنی تا هنوز یه چیزی بین پسر و مرد بودم. هنوز نمیشه مثلا گفت تو 18 سالگی مردی. خب آره درست مثلا هیکل و این تو هیکل داشتیم و اینا، ولی کار خیلی خطرناکه. مثلا من بچه 18 ساله وای میسادم واسه ساعتی 10 یورو. خب شبا جلوی مثلا کلابا، جلوی دیسکوها آدمای خب نشه می اومدن، آدمای مست می اومدن، دعوا میکردن، بزن میشد. ولی یه چیزی بهت بگم، تو اون مدتم خیلی چیزا رو یاد گرفتم خب که نترسم. مثلا اون موقع خب مثلا طرف مثلا یهو مثلا میگه من تنهام، 2-3 نفر غول جلوم ایستادن. اون موقع خب بدنی نمیتونستی اینو حلش بکنی با 2-3 تا غول. خب بعد فکری حلش میکردی با حرف زدن و صحبت. خب و اون خیلی درس به من داد. حتی اون کارم اون موقع خیلی درس به من میداد، چون که من یاد داد که تو هر مشکلی که باشه یا تو هر شرایط خطرناکی یا قرار بگیری، با فکر کردن و صحبت کردن حتی یه هیولا رو میتونی قانع بکنی. درست. حق بود. ولی به نظر من بعضی وقتا آدما بی منطقن بعضیاشون. بعضی وقتا خب دیگه باید ببینی کاری داری با اون آدم، مثلا بیزنسی که میخوای باش بکنی یا آدمی که کاملا واسه تو مهم نیست، خب اون موقع دیگه خودتو با اون درگیر نکن. ولی اگه از لحاظ بیزنسی فکر بکنی که مثلا میخوای دیلی ببندی، خب تنها راهت اینه حتی آدم غیر منطقم تو ببینی راهش چیه قانعش بکنی. فکر نفع خودت باشی ولی اول ببینی راهش چیه. امید جان یه چیزی من خوندم، یه مقاله تو اینستاگرام خیلی باحال بود. میگفتش که مثلا ایلون ماسک میگه من خود ساختم، ولی میدونستی که پدر و مادرش توی آفریقا معدن الماس داشتن. خب و برای شروع بیزینسشون $180,000 اون تایم اگه اشتباه نکنم دادن به ایلون. خب و الان ایلون ماسک الان داریم. جف بیزوس همچنین پدر و مادرش بیش از $100,000 بهش دادن که بیزنسش رو شروع کنه و خیلی از موفقای دنیا هم همینن. درسته؟ حالا سوالی که از تو دارم اینه که تو بابات هم تو کار ماشین بوده، خودت هم تو کار ماشینی. به نظر تو چقدر پدرت کمک کرد که تو این کار موفق بشی، که تو اینجا امروز بشینی؟ خب ببین میشه گفت خب حتما پدرم من نقشی داشته تو موفقیت امروزم، ولی کمتر کمک مالی، بیشتر کمک فکری. خب مثلا شرایطمون یکم فرق می‌کرد. خب من بچه بودم تو آلمان. خب من شده بودم مثلا نامه‌نگار بابام. خب مثلا تو سن 10 سالگی 12 سالگی بابا منو خفت میکرد، میگفت امید بشین نامه بنویس.
درست. به این اداره، به اون بیمه، به فلان جا، به اینجا. خب یعنی مثلا از بچگی مثلا بابام به من یاد میداد، چون که آلمانیش خب خوب نبود، در اون حد نبود که بتونه به آلمانی نامه خیلی خوب بنویسه. خب یعنی از همونجا مثلا بابام به ایرانی واسه من دیکته میکرد به فارسی، من بعد اونو واسه خودم ترجمه میکردم با آلمانی و بنویسم. خب برای اداره مثلا. خب یعنی اصلا از همون موقع یکم یاد گرفتم مثلا اداری باید چه شکلی بنویسی، نامه‌نگاری باید چی باشه. بعدش خب زندگیمون آسون نبود و من همیشه تو مشکلات زندگیمون بودم کنار بابام. کمک می‌کردی؟ کمک می‌کردم. بعدش خب دیگه از بچگی بابام ماشین خرید و فروش که می‌کرد، مثلا میرفتم باش، مثلا میرفتم تو این بازارهای ماشین و اینا. خب طوری نبود که مثلا نون روزمون رو در می‌آوردیم اون موقع. خب مثلا طوری نبود که سرمایه خیلی زیادی جمع بکنیم و اینا. درست. و نون روزمون رو در می آوردیم، ولی خب فوت و فن کارو می‌دیدم، چونه زدن، معامله کردن و اینا. و یکم دیرترم خب من با بابام یه مدتی تو کار خرید و فروش دستگاه ساختمون سازی هم بودیم که البته اون موقع هم یه شکست خیلی بزرگی خوردیم تو چین و اینا. چه سالی بود تقریبا؟ 2010 2009 15 سال پیش. آره 15-16 سال پیش. من مثلا چون که چند تا زبون حرف میزنم، بابام چند تا دوست آشنا تو ایران داشت که میتونست بهشون دستگاه بفروشه و به کمکم احتیاج داشت تو آلمان، تو اروپا، که این دستگاه رو پیدا بکنم، کارهای اداریشون رو انجام بدم، کارهای گمرکیشون رو انجام بدم، حتی کارهای قراردادیشون رو انجام بدم. یعنی مثلا تو سن 18 19 20 سالگی تو این کارا یهو بودم، مثلا مدیر عامل یه شرکت شده بودم. حالا درست شرکت خودمون بود، خب انقدر مثلا پول در نمی آوردیم با اون شرکت، ولی خب خیلی تجربه کردم که بعداً اصلا کلا ترسم ریخت از معامله کردن. یعنی از لحاظ مالی خیلی پوش نشدم، ولی از لحاظ فکری و کار و اینا که نترسم. یعنی فوت و فن کار از بابات یاد گرفتی، ولی خب از لازم مالی هم از بابام یاد گرفتم، هم کنار بابام یاد گرفتم. این به خودم یاد میدم، ولی بابام هم مثلا همین اطمینانو به من داشت که مثلا دیگه از سن 18 19 سالگی مثلا دیلای می‌بستیم. حالا مثلا واسه امروز مبلغای زیادی نیستن. خب 50,000 یورو 100,000 یورو پول این دستگاه ساختمون سازی بود. بابام دیگه بعد مدتی میگفت خودت برو بخرشون، خودت بلدی، لازم نیست بیام باهات، خودت که باهاش حرف میزنی، خودت قراردادا رو میبندی. منم تو سن 18 19 سالگی کت شلوار کراوات میپوشیدم یا مینشستم پشت ماشین میرفتم یا مثلا با هواپیما میرفتم که دیلو ببندم و اینا. نه اوکی بود. مثلا اون موقع هم حتی با مشتریای ایرانیمون مستقیم حرف میزدم. خب مثلا دیلو ببندم، کمک بابام بکنم و اینا. بابام بیشتر دنبال کارهای تو ایرانمون بود. کی اومدی تو کار ماشین؟ یعنی مستقل چه سالی بود؟ فکر میکنم تو تحریمات آمریکا که ما خب نه خیلی زودتر 2000 مثلا 11 12 بود فکر کنم که ما خب میگم دستگاه میفروختیم به ایران، یعنی کاسبیمون این بود، اوکی هم بود، درآمد خوبی داشتیم. خب دستگاه ساختمون سازی و مثلا جره ثقیل و اینا تو اروپا میخریدیم، صادر میکردیم به ایران. خب بعد تحریمات انجام شد. بعد تحریمات انجام شد، یهو ارز رفت بالا، اصلا دستگاه رو راه نمیدادن دیگه به ایران. کشتی‌های ترابری، کشتی‌ها با کانتینر ترابری‌ها دیگه نمیرفتن سمت بندر عباس ایران و اینا. درسته. و اون موقع دیگه یهو اصلا دیگه بازار خوابید از امروز به فردا. ببین الان یه یورو فکر کنم 80 90 هزار تومنه، درسته؟ من یادمه تو هولوش سال 2010 خب یورو تو مایه 1300 1500 بود، یهو پرید بالا. یعنی واسه همون جنسی که می‌خواستن تو اروپا بخری یهو 10 برابرش باید میدم، مثلا یهو رفته رو 5000 7000 8000 که اون موقع خیلی بود. خب تو این تحریمات و این تحریمات آمریکا که این تحریمات که اومدن، خب ایران که تحریم شد، خب دیگه هم دستگاه رو نمیتونستیم وارد بکنیم، یورو گرون شده بود و مشتریان دیگه نمیتونستن بخرن جنس از اروپا، بیشتر میرفتن از چین و اینا جره ثقیل بخرن، جره ثقیلایی که بعدن تو ایران خراب میشدن، چپ میکردن، آدم زیرش میمرد. متاسفانه دیگه کالای اروپایی نمیتونستن بخرن. و اون موقع بود که تصمیم گرفتم خب اوکی، من الان واسه خودم یه حقوق خوبی داشتم، یه درآمد خوبی داشتم. مثلا من دانشجو بودم، دیپلم گرفته بودم تو سن 20 سالگی، مثلا واسه خودم ماهی 5000 تا 10000 یورو در می آوردم با کار همین دستگاه ساختمون سازی و اینا و درآمد خوبی بود. خب نسبتاً به اون موقع من رفتم، مثلا اون موقع دانشجو بودم، یه بنز CLS خریدم واسه زیر پا. خب و میگم دیگه ایران تحریم شد، دانشگاه میرفتم و اون موقع واسه خودم باید تصمیمی میگرفتم، گفتم من دیگه کارمند نمیتونم بشم. خب نمیتونم برگردم مثلا لیسانسمو بگیرم یا فوق لیسانسم بعدش واسه ماهی 2-3 هزار یورو حقوق کارمند بشم. من دیگه مثلا
اون موقع که ما دستگاه ساختمون سازی میفرستادیم ایران، مثلا سالی 100 تا 200 تا کانتینر 40 فوت رو کشتی، از این کانتینرهای گنده خب بار می‌کردیم میفرستادیم ایران. یعنی مثلا رئیسای گنده ترابریا میومدن با راننده دنبالم که من مثلا کارو بدم دست اونا. خب یعنی مثلا حمل دستگاه رو از طریق اونا انجام بدم. بعد یهو مثلا نمیتونستم برم مثلا پیش اونا بگم میتونم کار آموزشی بیام پیش شما ببینم. خب و دیگه تصمیم گرفتم اوکی چه کار کنم. گفتم خب ماشین یه چیزیه که از بچگی فوت و فنش رو یاد گرفتم. همیشه با ماشین کار داشتم، ماشین باز بودم همیشه. و گفتم خب منی که ترسی نداشتم دستگاه ساختمون سازی رو بخرم و بفروشم که هیچی ازشون سر در نمی آوردم اوایلش، خب دیگه پس ماشین چیه که نتونم بخرم و بفروشم. ولی سوالی که داشتم این بود که تو کار ماشین دیگه کامل مستقل بوده یا اینکه مثلا با بابات یه ماشین مشترک زدید؟ ببین نه با بابام که نزدیم، یکم طوری دیگه بود. خب من اون موقع هنوز من یه داداش بزرگ دارم، یکم با داداش بزرگم همکاری می‌کردم و میشه گفت مثلا یکم زیر بغل بابامونم میگرفتیم. درست. خب مثلا خب یه عزت احترامی میذاشتیم به بابامون. مثلا تو اون نمایشگاهی که داشتیم، نمایشگاه خیلی کوچیک با داداشم زده بودم، یه میز کار واسه بابام گذاشته بودیم، یه دفتر، یه عزت احترامی که خودشم میدونی کسل نشه تو خونه بشینه، مثلا این حسو داشته باشه که مثلا تو زندگی شکست خورده تو سن بالا، مثلا تو سن 60 70 سالگی. و اینطوری بود که اوایل مثلا خانوادگی با هم بودیم تو این کار. سرمایه‌ت از کجا آوردی؟ از همون کاری که قبلا با بابات انجام میدی، از درآمد خودت آوردی سرمایه رو؟ یکم پسنداز داشتم از اون کار. خب یه پسندازی از اون کار داشتم. بعدش از حقیقتش از هر چی دوست و آشنا و فک و فامیل بود پول قرض کردم. ولی مثلا تمام سرمایه‌ام مثلا با اون پولی که خودم داشتم و مثلا از بابام قرض کردم، یعنی مبلغ‌های کم مثلا واسه اون پولایی که قرض می‌کردم خب یه بهره‌های هچلفتی میدادم خیلی بالا. مثلا خودت می‌دونی آره مثلا خودت مثلا میری از دوستی مثلا میگه یه 25000 تا به من قرض بده، مثلا دوستی میگه باشه ولی بابت این 25 ما 1000 یورو ازت میخوام. با یه سودی که هیچ وقت بانک از تو نمیخواد. ولی خب اون موقع اعتبارش رو نداشتم و پول همه رو همیشه خب مسلما پس میدادم. خب و اینطوری شروع کارم بود تا یه سرمایه‌ای جمع کردم. خب و یواش یواش دیگه سعی کردم هر چیز سریعتر بهتر اعتباری بانکیمو درست بکنم. چون که خب تو مسلما اگه با بانک کار بکنی خب خیلی ارزونتر میتونی پول قرض بگیری ولی باید اعتبارش رو داشته باشی. یعنی امید موقعی که شروع کردی یه مقدار از پسنداز خودت بود، یه مقدار هم قرض کردی حتی از بابات، ولی قرض بوده یعنی دوباره برگردوندی. آره دوباره با آره 30000 یورو قرض کرده بودم. خب بعدش مثلا ولی ماهی 2500 یورو کمکش میکردم. یعنی مثلا تا حسابش بکنم من اون موقع حساب من این بود خب با 30000 یورو میرم 3 تا ماشین 10000 یورویی میخرم، رو هر کدومشون 2000 یورو سود میبرم، میشه 6000 تا. از اون 6000 تا 2500 رو میدم به بابا، 3500ش میره تو جیب خودم. اوکی بعدم یعنی حساب کتابا اینطوری بودن. پولم اومد دست 30 تا رو پس میدی. البته بابام دوست نداشت پولش رو پس بدم، دوست داشت پولش پیش من باشه. شانس سود بگیره. امید جان از دوستای دوران بچگیت بهمون بگو. ببین توی مسیری که تو اومدی مسیر خیلی طولانی بوده. چند تا دوست داشتی و چند تاش تا الان همراهت موندن؟ یعنی مجبور شدی بعضی جا مسیرتو جدا کنی؟ مجبور که نه، ولی خب به مرور زمان رفاقت. ببین من یه دوست دارم که شریکمه، دوست صمیمیمه که ورک دوست همیشه اسمشو آورد. که همیشه اسمشو میارم که تو همه معاملاتم، تو همه کارام تو آلمان 50% شریکیم با هم. ما از 1997 یعنی الان 28 سال دوستیم با هم و بیزنس پارتنر هم هستیم دیگه چندین ساله. تنها دوستی از بچگیم که هنوز تا امروز با هم دوستیم. دوستای زیادی داشتم دیگه، همکلاسی‌ها اینا، ولی امروز دیگه با هیچ کدومشون تماسی ندارم. حالا دلیل اینکه راهاتون یه ذره جدا شده، مثلا باشون در ارتباط نیستی، به نظر چی میتونه باشه؟ موفقیتت میتونه باشه؟ چون ببین چیزی که من تو این سالا درک کردم اینه که رفیق واقعی وجود نداره و واقعا الان ببین مثلا مثل دوران 50 سال پیش نیست. 40 سال پیش یادت میاد فیلم‌های ایرانی قدیمی، مثلا فیلم‌های چی بود، فیلم‌های بهروز وثوقی و این فیلم‌ها دیگه مثل اون دوران نیست که بگم بابا رفیقمه اینه حرمت داره. یه ذره فرق کرده. من فکر میکنم رفاقت از بوده تا بوده همینه. فکر نمیکنم مثلا تو 50 سال 100 سال یا 1000 سال اخیر تغییر کرده باشه. خب دوست واقعی خب 100% کمه ولی کم هست، پیدا میشه، بیشتر منفعتی شده رفاقت هست. ببین خب همیشه بستگی داره از کجا استارت زدی. خب
من مثلا مدرسه‌ای که میرفتم، محله‌ای که توش زندگی میکردم، یه محله‌ای که مثلا یک کمم زیر متوسط بوده. آره. خب ما هممون اینجا بودیم. خب درست. ولی من مثلا اینجا که بودیم، من همیشه میدونستم من یه روزی میخوام اینجا باشم. درست. حالا تمام اونایی که با من اینجا بودن، حالا امروز اکثریتشون مثلا اینجان به این لول رسیدن. آره. اینجا بودن، قانع هم هستن، ولی ما خودمون رو کشیدیم به اینجا. درست. تو این مدت خب خیلی از دوستاتو از دست میدی. اوکی. خیلی از دوستات چششون حتی ندارن آره. که ببینن، حسادت دقیقاً. میکنن. حسادت هم شاید نمیکنن چون که نیتشون بده، ولی خودشون تواناییشو ندارن. اوکی. میگن این یکی از ما بوده، حالا خودشو کشونده به اونجا. بعد تو رو مقصر میدونن. این خیلی بده. بستگی داره، ولی مثلا الان تو این چند سال اخیر خب من کلی پیام میگیرم دوباره از همکلاسی‌های قدیمم، هم آره. پسر هم دختر، که می‌نویسن ایول امید پیشرفت تو الان داریم میبینیم که به کجا رسیدی، موفق شدی، معروف شدی و اینا، و همه واسم یه چیزی مینویسن، میگن امید ما میدونستیم اگه یکی از ما میرسه به اینجا تویی. یعنی میگن تو بچگیت هم همیشه این حالت رو به ما میدادی که درست میدونی میخوای به کجا برسی و یه روزی یه کار بزرگی انجام میدی. تو وجودت بوده. تو وجودت بود. ولی الان ببین، من الان 38 سالمه، تجربه‌ای که کردم هر 5 سال 10 سال دوستات عوض میشن و تنها دوستی هم که با واسه من مونده از بچگیم واقعا همین شریکم کیورد. به نظرم چون هدفاتون هم مثل هم بوده از بچگی. طرز فکر کردنمون، شرایطمون، هدفامون همش مثل هم بوده، نیتمون هم واسه هم خوب بوده. درست. بچه‌ها من با شریک امید صحبت کردم که من تقریبا 10 دقیقه باهاش صحبت کردم. تو این 10 دقیقه جوری که با من صحبت کرد، من واقعا احساس می‌کردم دارم با مثلا یه شخصی مثل ایلون ماسک صحبت می‌کنم. خب یعنی مثلا وای میساد به حرف آدم گوش میداد، بعد حرفایی که میزد خیلی حرفای شیرین بود، خیلی من چیز ازش یاد میگرفتم. هی دوست داشتم بیشتر باهاش صحبت کنم، بیشتر از زیر زبونش حرف بکشم. سوالی که ازت دارم، سوالی که خیلی مهمه، خودتو در آینده کجا می‌بینی؟ هدف 5 سال دیگه تو بهم بگو و 10 سال دیگه. ببین من الان تا 5 سال 10 سال دیگه که 100% خیلی اکتیوم تو کارم، باید خیلی تو اون کارهایی که الان شروع کردم و دارم انجام میدم خیلی فعال باشم. یعنی تو این 5 سال 10 سال دنبال پول در آوردنم، حقیقتش رو که مثلا هدف خاصی داری؟ مثلا چقدر پول؟ ببین چه چیزی؟ ببین من هدفم یه چیزه. خب من هر کاری که بهش دست میزنم میخوام بهترین باشم. اوکی. خب یعنی من نمیتونم یه کاری رو شروع بکنم و نخوام بهترین باشم. خب یعنی من هدفم همیشه اینه. خب با خرید و فروش ماشین، خب مثلا 15 سال پیش که شروع کردم ماشینای 1000 یورویی میفروختم. خب الان ماشینای میلیونی میفروشن. یکی از خفن‌ترین نمایشگاه اروپا رو دارم. خب مثلا همیشه هدفم بوده بهترین باشم و هنوز این نمایشگاه رو 100% میخوام ببرم جلو. هنوز خیلی برنامه واسه داشتم که بشید رنک 1. الان رنک 3 ولی میشه 1. من دوست دارم سراسر دنیا یه روزی هر کی حرف زد از خرید و فروش یه بوگاتی، یه پاگانی، یه کونیکس اگ، یه لافراری یا هر ماشین خفنی تو ذهنش بیاد به امید زنگ بزنم. زنگ بزن به امید. خب این تو کار بیزنس ماشینم هدفمه. خب که انقدر اسم در بکنم تو کارم که دیگه مردم همه بدونن بابا باید زنگ بزنی به امید اگه مثلا بخوای تو این کار یه حرکاتی انجام بدی. این یک. بعد مثلا کار یوتیوب رو شروع کردم 1.5 سال پیش و خودت میدونی مثلا یوتیوب آلمان چقدر شلوغه، چقدر یوتیوبر هست، مارکتش چقدر سخته. در از 1.5 سال کار یوتیوب آلمان رو مثلا به جایی کشوندم که جز 3 تا موفق ترین یوتیوبر ماشین آلمانم. و مثلا هدفم واسه امسال اینه که بهترین باشم. آخر امسال الان جنیوری یعنی اول سال، هدفم واقعا اینه که انقدر فرمت‌های جدید بیارم بیرون، انقدر ویدیوهای خفنی درست بکنم خب که آخر امسال واقعا اول باشم. میرسی 100% مطمئنم. و خب این کارا رو دارم ادامه میدم. کنارش کارهای پروژه‌های ساختمون سازی دارم. خب کارهای پروپرتی دارم. الان ماستر کلاسمو شروع کردم. دنبال خیلی کارا هستم. تو فکر خیلی کارهای دیگه هم هستم که همه رو میخوام انجام بدم و تا 10 سال دیگه هدفم واقعا کار کردنه فقط. و نمیتونیم واقعا بگی من میخوام به فلان جا برسم. چون که تجربه‌ای که دارم هر 1-2 سال یه بار یه اتفاقی تو زندگیت میفته، یه تغییری انجام میشه که خودت فکرشو نمی‌کردی. درسته. حالا مهران جان داستان خودم رو بهت گفتم. خب بعدش هدفهای خودم هم بهت گفتم. حالا خودت چند سال از من کوچیک‌تری؟ چند سال؟ 10 سال فکر کنم. من 28 سالمه. 28. 10 سال از من 10 سال ولی بهم نمیاد. بهم میاد 35 سالم باشه. نه بهم میاد 31-2 سالت باشه. 31-2 سال ولی 28 تا. حالا هدفهای خودت چیه؟ تو که 10 سال از من کوچیک‌تری، خب تو هدفهای زندگیت چیه؟ به کجا می‌خوای برسی؟ به من خیلی هدف دارم. مثلا می‌بینی امروز و دیروز پیش تو بودم. تلاشم در شهر بود.
150%. میدونستی الان مادر من تو بیمارستانه؟ نه. خب پاش شکسته، باید یه عمل خیلی سخت بشه، سنش هم بالاست، خنده خونم داره. یعنی من تو این چند روز مثلا از لحاظ احساسی داغون بودم، خب ولی خب احساس گذاشتم کنار، اومدم اینجا که یه ویدیو بگیریم. مثلا هدف من الان برای فردا اینه که عمل مادرم خوب پیش بره. خب من حالا هماهنگیاشو انجام دادم شب تو هتل. این هدف کوتاه مدت، یعنی چیزی که من یاد گرفتم. ببین اینجا کشوری نیست که من امروز میگم من امروز کار نمی‌کنم، حالا مهم نیست که بابام غذا آماده کرده تو یخچالم پره میام چیز کنم. قسط دارم، زندگی داریم، باید به همه اینا برسیم. این چیزی که من اصلا یاد گرفتم دیسیپلینه. یعنی آدم باید بره تو بیزنس، باید کار روزمره‌اش رو حتما انجام بده. هدف من برای 2 سال دیگه اینه که یوتیوبم برسه به جایی که مثلا بشم جزو تاپ 1 تو ایران. خب چون من 5 تا کانالم دارم و فوکسم کاملا رو یوتیوبه و هدف بعدیم اینه که مثلا تا 2 سال دیگه از لحاظ درآمدی بتونم یه خونه خیلی خوب برای مادرم بگیرم تو ایران. به این هدفم که رسیدم، هدف بعدیم برای 5 سال دیگه کار ساختمونه. من الان 3 تا خونه خریدم. دوست دارم که یکم رو دور بیفتم، اعتبارمو بهتر کنم و بازم این یه نکته بود که از یاد گرفتم که اعتبار توی آلمان خوبه. اعتبار رو بهتر کنم. اعتبار بانکی از پول نقدم مهم‌تره تو. دقیقاً. من هدفم اینه که 3 تا خونه بشن 10 تا. و میدونم که یه روز بهش میرسم تا 5 سال دیگه. میدونی هدف 10 سال دیگه من چیه؟ حالا بزرگترین ساختمون رو توی شهر دیدی، مثلا تو فرانکفورت یه ساختمون 20 طبقه. آره. دوست دارم یه هتل داشته باشم که اون ساختمون 20 طبقه مثلا هتلم باشه و خودم توی طبقه بالای بالا زندگی کنم. پنت‌هاوسش. البته فرانکفورت از 20 طبقه بیشتر داره. میدونم توی شهری مثلا دوست دارم توی شهری بزنم، حالا ترجیحاً آلمانم نباشه، توی شهری مثل چه میگم مثل بارسلونا، مثل هتل وی بارسلونا رو میشناسی؟ آره. من یه روز بارسلونا بودم، وی بارسلونا رو دیدم، من اون بالا رو نگاه کردم، گفتم چرا یه روز اون بالا ننوشته باشه مثلا به جای وی بارسلونا مثلا ام کی هتل، خب بعد ساختمونم اون بالا نباشه. شدنیه. آره. یعنی آره باحالش شدنیه. اتفاقا من الان اگه این بالا اتفاق بیفته شدنیه. اتفاقا من یه مدتی دارم سریال زخم کاریو نگاه میکنم. آره. و اونها تو سریالش خب یه ساختمون دارن تو ایران خب که روش نوشته ریز آبادی هولدینگ. آره. خودم دوست دارم یه ساختمونی باشه مثلا معزن هولدینگ هم روش نوشته باشه. بد نیست. ولی باید آسمون خراش باشه، چون که رو ساختمون معمولی خب الان میتونم رو 10 تا ساختمون برم اسممو بزنم، مشکلی نیست. آره. نه آسمون خراش هم شدنیه. چیزی که اینجا اتفاق میفته خب یعنی خداوند اون توانایی رو به ما داده که تجسم که میکنی اون اتفاق هم بیفته. آره خب من یه مثالی همیشه بهش فکر میکنم. میگفتن عیسی مسیح این حرفو زده بود که میگفت اگه ایمان داشته باشی حتی میتونی کوه هم جابجا کنی. به نظر من یه مثال خیلی جالبیه. اگه تو مغزت خودت یه آدم موفق بدونی موفق هم میشی، چون تمام راه‌ها تمام فرصت‌ها میان جلو. اگه خودت آدم بازنده بدونی بازنده. من الان دارم سعی میکنم که تلاشم در حدی بشه که 10 سال دیگه خب اون هتل رو تو خودم ببینم، چون تلاش امروز من در حد داشتن اون هتلی نیست. تلاش امروز من شاید در حد یه آپارتمان 70 متری باشه، ولی دارم راهچه‌هایی پیدا میکنم که تلاشم به اونجا برسه. خب اول یه آپارتمان داریم، بعد یه آپارتمان میشه 3 تا آپارتمان، یهو 3 تا آپارتمان میشن 10 تا آپارتمان. بله. یهو 10 تا آپارتمان میشه یا آسمون خراش ان شاءالله یه روزی. یعنی کار اینطوری پیش میره معمولا تو زندگیامون. ولی چیزی که واسه من جالبه، تو 10 سال از من کوچیک‌تری خب هستش دیگه. مثلا ما شغلمون خب دوتامون که مثلا منم کنار کار اصلیم که این نمایشگاه هستش، نمایشگاه ماشینم هستش، خب میشه گفت شغل اصلی اون یوتیوب هم هستش دیگه. من الان دارم تو یوتیوب چنل یوتیوب آلمانی هفته 4 تا ویدیو میذارم. درسته. با تو هم تو چنل امید و مهران میخوایم 2 تا ویدیو بذاریم. میشه هفته 6 تا ویدیو که باید پر کنم. درسته. دوربین که روشن میشه، اگه میخوای تو این شغل موفق باشی باید اینطوری بکنی. دقیقاً. و بخندی. آره. بعد این کار آسونی نیست. بعد انجام هم. آره و واقعا کار آسونی نیستش. همیشه خوشحال باشی، وایبت خوب باشه، چون که این وایبیو که خودت داری درست. بالاخره بیننده هم حس میکنه. خب و مثلا واسه من خیلی زیاد پیش میاد یا پیش افتاده که مثلا 2 دقیقه 3 دقیقه قبل اینکه دوربین روشن شه یه واتس اپ میاد با یه خبر بدی، با یه استرسی، یه اتفاقی میفته، ولی دوربین روشن میشه و آره دیگه 100%. اینو من باید جواب بدی. حالا شده مثلا روز خیلی بدی داشته باشی، مثلا تو 3 سال پیش پدرت از دست دادی که خدا بیامرزتش، مثلا چند وقت نیاز داشتی که بعدش دوباره شروع کنی به کار کردن؟ چون من میدونم ایران رفتی، بعد خب اون پروسس الان در نظر بگیریم، وقتی برگشتی آلمان روز بعدش رفتی سر کار. آره. خب به این میگن تعهد کاری. میدونی چرا؟ من اصلا استاپ نمیکنم. هر خبر بدی هم باشه
استاپ نمیکنه. تعهد کاری همیشه باید نه اصلا نباید بشینی. به قول آلمانیا مهم نیستش چند بار بیفتی، مهمه که همیشه یه بار بیشتر بلند شی. خب جان، بریم سراغ یه سوالی که خیلی از بیننده‌ها مشتاقن به شنیدنش. ببین من خیلی رو میشناسم تو ایران که دو دلن، میخوان یه بیزنس شروع کنن ولی میان میگن اوکی با یورو 85 تومانی چیکار کنم، یا اینکه یه بیزنس رو میخوان استارت کنن، یه کاری میخوان بکنن، حالا هر کاری، اینفلوئنسری تو اینستاگرام، این ور مغازه بزنن، ولی خیلی دو دلن. پیشنهادی که برای این دسته از آدما داری که تو ایران هستن چیه؟ ببین نه فقط واسه اونایی که تو ایران هستن، سراسر دنیا خب بهترین موقع واسه استارت بیزنس همیشه همین الانه. اوکی. همیشه همین الانه. یعنی اصلا دو دل نباش میخوای کار شروع بکنی، چون که من بهت قول میدم هیچ وقت پشیمون نمیشی. اگه خوب فکر کرده باشی رو اون کاری که میخوای انجام بدی و انجامش بدی، بهت قول میدم پشیمون نمیشی. مسلما اگه فکرشو نکنی یا یه ریسک بی جایی بکنی یا اینا، خب آره امکانش هست که پشیمون بشی، ولی اگه حساب کتاب شده ریسک بکنی و کارتو استارت بزنی، امکان نداره موفق نباشی. تو میگی امروز یورو 85,000 تومنه، خب باشه فردا 100,000 تومنه، پس فردا 120,000 تومنه شاید. همین الان شروع کن. به نظر تو استارتشون چطوری باشه؟ به نظر تو مثلا نظر خودم اینه که کسی که میخواد یه بیزنس رو شروع کنه اول باید از این بالا شروع کنه، یعنی مایندستش رو باید بیاره روی مایندست یه نفری که بیزنسمنه. خب نظر تو چیه؟ من نظرم اینه مهم اینه که آدم یه کاری شروع بکنه. خب زیادم حالا انقدرم فکر نکنه تا مثلا تا دیتیل آخرش که باید من این کارو بکنم اون کارو بکنم تا 6 ماه دیگه این اتفاق باید بیفته و تا 1000% مطمئن نباشم این کارو انجام نمیدم. نه اتفاقا 80-90% مطمئن بودی از اونی که میخوای انجام بدی و حسشو داری که آره اوکیه شروع کنم، استارت کارو بزن. انقدر اتفاق هست که بعداً میفته که تازه یاد میگیری، به قول انگلیسی ها learning by doing. درسته. استارت بزن، همیشه برو جلو، نترس باش. امید جان از وقتی که میشناسمت هر روز کار میکنی. من از وقتی میشناسمش هر روز یا اینجاست یا اگه یه کشور دیگه میره، آمریکا میره، دبی میره، اونجا برای کار میره. مثلا تا حالا من نشده که مثلا زنگت بزنم بات خیلی با هم در تماسیم ها، قشنگ تا شب بخیر به هم نگیم خوابو نمیبره. ولی سوالی که ازت دارم، من تا حالا ندیدم تو تفریح بکنی. خب سوالی که ازت دارم اینه که چی باعث میشه که هر روز صبح اون روتین تو انجام بدی؟ مثلا کاری که امروز صبح که بلند شدی بعد انجام بدی، مثل باشگاه رفتنه، مثل نمایشگاه اومدنه، تو صاحبکار اینجا هستی، خیلی راحت میتونی بگی آقا من امروز نمایشگاه نمیام، میرم گلف. خب میرم چه میدونم عشق و حال، فردا میام. خب کسی نمیتونه چیزی بهت بگه، ولی چی باعث میشه که هر روز اون روتین رو انجام بدی و این دیسیپلین رو نگه داری؟ فشار زندگی. همین. فشار زندگی همینه. من مسئولیت به گردن میگیرم و فشار زندگی. اتفاقا برعکسه، من که صاحب نمایشگاه هستم باید اولین شخصی باشم که صبح اینجاست، شبان باید آخرین نفر باشم که از اینجا میره بیرون. درسته؟ نمایشگاه منه. من اگه دلم واسه نمایشگاهم نسوزه، دل کی بسوزه؟ 100%. این یک. دو، خب ببین من چیز دیگه بلد نیستم غیر اینکه کار بکنم. لذتم کاره، لذتم پول در آوردنه، لذتم ببین من یه نسلی هم، من هم مسئولیت واسه مامان بابام دارم. بابام که فوت کرده ولی هنوز مسئولیت واسه مامانم دارم. خب مسئولیت واسه خودم دارم، خب مسئولیت واسه پارتنرم دارم، مسئولیت واسه بچه‌هام هم دارم. درست. یعنی همه به من نگاه میکنن. درست. خب و دیگه من اوکی ام با این شرایط، ولی خب میدونم دیگه مسئولیتم چیه و باید کارم انجام بدم. اصلا حرف زیادی ندارم، یعنی همینه. اوکی. یعنی باید بلند شی کار بکنی. ما مردیم. فرق آدمای موفق و غیر موفق هم همینه. بعد کریستیانو رونالدو هم همیشه میگفت دیسیپلین این نیست که صبح حالت خوب بود پاش بری ورزش کنی. دیسیپلین اینه که وقتی که حالت خوب نیست دوباره پاشی بری ورزش کنی. خب الان دقیقاً یاد اون حرف رونالدو افتادم. خیلی من جمله بلدم، حال می‌کنی. آره اصلا دیکشنری هستی. توقعش داشت. اینا همش تو اینستاگرام میاد. باجی یه بار سرچ کردم ایلون ماسک، تمام چیز من شده موفقیت. خیلی از شکست میترسن. اگه عقیده منو بخوای بدونی راجع به شکست، به نظر من آدم وقتی شکست میخوره که گیواب کنه. وقتی که برشکست میشی، وقتی که توی سختی هستی، به این معنی نیست که تو شکست خوردی. وقتی که گیواب کردی گفتی اوکی من دیگه ادامه نمیدم، خدافظ، اون موقع است که شکست خوردی. میخوام بزرگترین شکست زندگی تو بدونم
و یه چند تا توصیه برای بیننده. خیلی خوب حرف زدی. اتفاقا من شده مثلا تو زندگیم روبرو با مشکلات خیلی سنگینی بشم یا شده مثلا عقب بیفتم بعضی وقتا از اون پلنی که داشتم، ولی من هیچ وقت اجازه ندادم شکست بخورم. من شکست نخوردم تو زندگی 100%. تو شرایطایی بودن که اگه کسای دیگه جا من بودن گیو آپ می‌کردن، خب اصلا دیگه ادامه میدادن یا میگفتن اصلا امکان نداره دیگه من از اینجا به بعد بتونم ادامه بدم. نه، واسه من اصلا اینطور فکر کردن امکان پذیر نیست واسه خودم. یعنی من همیشه باید کارم رو انجام بدم و تو بدترین شرایطم که بیفتم در جا مغزم فقط یه دنبال راه حله. درسته. یعنی تو همون ثانیه من اصلا نمیشینم گله بکنم بگم وای دنیا تموم شده از این حرفا. این شخصیتت مثل منه. من همیشه یه اتفاق بد برام میفته شاید یه ذره عصبی بشم ولی میگم اوکی خب حلش میکنیم، چیزی نیست. مهران ببین، من روزای خوب دارم، روزای بد دارم، روزای خیلی بد دارم، بعضی وقتا بعضی روزای استرسایی دارم که اصلا نمیتونی فکرشو بکنی. خب هم خصوصی هم مالی، خب فشارهای زیادی رو میان یا مثلا اقتصاد میریزه یا حال بچت خوب نیست یا بیشتر وقتا من این تجربه رو کردم اگه یه روز بده خیلی بده یا همه اتفاقا با هم حتی میافتن، ولی مهم اینه که ادامه بدی. بالاخره این روزم شب میشه، اون شبم دوباره روز میشه و زندگی ادامه داره. خب دیگه هر چی باشه ما هستیم، ما تا دیگه تا چشامونو ببندیم دائم بالاخره هستیم و این زندگیمونه. میگن بعد از هر سربالایی سرپایینی هست و بعد از هر سرپایینی دوباره سربالایی میاد. یعنی آدم روزا بد داره ولی خب مهم اینه که ادامه بدی. هر موقعی که وایسادی به نظر من یعنی شکست خوردی. امید جان، یه سوال دیگه که ازت دارم اینه که 3 تا بچه داری و امیدوارم که تا 100 سالگیت سایت بالا سرشون باشه. خب و تو به عنوان یک میلیونر که پدرم هستی، بچه‌هاتو توی رفاه میذاری یا دوست داری یه ذره سختی هم بکشن؟ دقیقاً مثل خودت که توی بچگی هم سختی کشیدی که خیلی چیزا رو یاد بگیرن از زندگی. من فکر می‌کنم چیزی که مهمه اینه، نه من آدم مثلا واسه بچه‌هام آدم خسیسی نیستم. خب من دوست دارم یعنی از هر چیزی که خودم لذت میبرم بچه‌هام هم لذت ببرن. خب هر چی زودتر بهتر حتی، ولی دلیل نمیشه که بعداً قدر بعضی چیزا رو ندونن. درست. خب این بستگی داره به اون درسی که تو به بچه میدی. خب مثلا بچه باید قدر چیزا رو بدونه، ولی حتما واسه اینکه بخواد قدرش رو بدونه نباید تو فشار باشه. خیلی‌ها به من میگن آره اونطوری که شما الان زندگی میکنین نرمال نیست. شما جز اون 1% هستین که یه جوری دیگه زندگی میکنه. من میگم نه، اونجوری که من بزرگ شدم نرمال نبود. شاید 99% آدما تو این دنیا نرمال زندگی نمیکنن، چون که اختیارشون دست خودشون نیست. دستشویی میخوان برن، بعد از صاحب کارشون اجازه بگیرن. خب فشار مالی میکشن، ناراحتی میکشن، اون کاری که دوست دارن انجام بدن نمیتونن انجام بدن و من میگم این زندگی نرمال نیست. متاسفانه همه آدما یا بیشتر آدما ولی تو این زندگی قرار گرفتن. خودم هم تو بچگیم همین زندگی رو کردم، خودم تو جوونیم هم همین زندگی رو کردم. یعنی همیشه کمبود بوده و به نظر من کمبود میتونه بشه عقده. درست. و عقده چیز خوبی نیست. من دوست دارم بچه‌هام دنیا رو ببینن، همه چی رو بشناسن، خب ولی قدر همه چی هم بدونن. این خیلی مهمه. مثلا من از بچه‌م این انتظار رو دارم که از سنی به بالا بیاد تو شرکتم، تو تعطیلاتش کار بکنه. خب بشینه مثلا ساعتی 1-2 یورو هم بیشتر بهش نمیدم اون موقع. به عنوان چی مثلا؟ منشی. آره موقعی که هنوز مثلا تو سن 12-13 سالگیه، خب نمیتونه مدیر عامل شرکت هم باشه. خب بشینه پیش بقیه منشی باشه. خب یاد بگیره، مثل خودم که تو بچگیم نامه‌نگاری یاد گرفتم و اینا، این کارا رو یاد بگیره. امروز کارهای خیلی جدیدی هستش، کارهای کامپیوتری. خب من میخوام بچه تو کار باشه، بعدش مثلا بچه‌های خودم میرن مدرسه خصوصی، از 8:30 صبح تا ساعت 3:30 ظهر مدرسه، خودش میشه روزی 7 ساعت. خب با رفت و برگشتشون روزی 8 ساعت نیستن تو خونه. خب از صبحش و مثلا اون مدرسه‌ای که میرم، مثلا درسی که بچه‌هام تو کلاس 3-4 میخونن، من تو کلاس 7-8 میخوندم. درست. خب یعنی از این لحاظ درسته مثلا سختی بعضی چیزا رو که نمیکشن ولی مشکلات‌های خودشون هم دارن و مثلا تو مدرسه‌ای که میرن خودشون یاد میگیرن، باید خودمو منیج بکنم، باید آن تایم درسامو بخونم، باید امتحانا رو خوب پس بدم و اون جزء مسئولیت‌های بچه‌هان که دارن. درست. خب
و من اصلا به هیچ شکل دوست ندارم جلوی پیشرفتشون رو بگیرم، راهنماییشون میکنم و دوست دارم ببینم ولی خودشون دنبال چی هستن. خب مثلا من زورکی نمیگم تو باید دکتر بشی، تو باید مهندس بشی، تو باید نمیدونم این کاره بشی یا تو باید جانشین من بشی. مهم اینه که ببینی بچه چی دوست داره، چون که ماها نتونستیم بریم دنبال اون شغلی که واقعا دوست داریم بشیم. بچه‌هامون میتونن و شاید اونطوری میتونن آدمای خیلی خوشبخت‌تری بشن حتی از خودمون. من همیشه مثلا دوست داشتم شغلم خلبانی باشه. اوکی. ولی مثلا اومدم آلمان، خب با اون مشکل زبان در میون بودم و مادرم همیشه دوست داشت دکتر بشم. نه اتفاقا. ولی الان شغلمو خیلی دوست دارم. عاشق شغلم هم یوتیوب. اتفاقا من بچه بودم دوست داشتم یا خلبان بشم یا وکیل. الان که خلبان هستی، فقط وکیل نیستی. راجع به خلبانیت بیشتر بهمون بگو. چی شد که مثلا با این وجود که مثلا بیزنس خوبی هم داشتی تصمیم گرفتی خلبان بشی؟ خب خلبانی یه چیزی واسه خودم گرفتم. خلبانی بابام خلبان بوده. خب بابام تو نیرو هوایی ایران خلبان جت بوده و من از سنی به بالا به این شغلم رو راه انداخته بودم. اون موقع از یوتیوبر نبودم، یعنی وقت بیشتر داشتی. وقت خیلی بیشتر داشتم. خب و کار و کاسبی هم میچرخید. لیسانسمو گرفته بودم، فوق لیسانسمو گرفته بودم. بعد من آدمی نیستم که بتونم آروم قرار بگیرم. اصلا اینطوری نیستم. یعنی من حوصله‌ام سریع سر میره، دوباره هدف بعدی و از این روی به بعد یهو تصمیم گرفتم، گفتم باشه من الان میخوام پایلوت لایسنسمو بگیرم و خلبان بشم. خواستم به خودم ثابت بکنم که من این توانایی این کارم دارم. فرض کن الان یه نوجوان جلوته که مثلا 18 سالشه. خب تازه داره وارد بازار میشه، وارد دانشگاه، وارد بیزنس، وارد زندگی واقعی میشه، وارد دنیای بیرون میشه. اگه بخوای 5 تا توصیه به اون فرد بکنی چیه؟ ببین من آدمی نیستم که بگم 5 تا توصیه، 3 تا توصیه، 2 تا راز. خب من با یه پسر 18 ساله حرف بزنم بهش میگم هدفت چیه؟ دنبال چی هستی؟ داری الان چه کار میکنی که به اون هدفت برسی؟ آره. و برو کارتو انجام بده، برو کار کن، برو دنبال کارت باش، پشت کار داشته باش، نیت خوب داشته باش و درست میشه. آقا ببین موفقیت همیشه راز نداره، همیشه نمیدونم 3 تا یا 5 تا چیز نداره. موفقیت اینه بری کار بکنی، بعد کار انجام بدی، نه باید فکر بکنی، بعد 10 تا راز جمع بکنم، 3 تا فرمول این و اون. نه برو کارتو انجام بده، همه چی ردیف میشه. مثلا یه نفر مثلا آقا فرض من 18 سالم اومدم جلوت پر انرژی، میگم اوید من میخوام مثلا 5 سال دیگه لامبورگینی زیر پام باشه، چیکار کنم؟ تو چی میگی به من؟ خب من باید ببینیم چه شرایطی داری. شرایط خانوادگی چیه؟ یک، خب مامانت دکتر، بابات تاجره یا شغلای خیلی معمولی دارن، وضعشون خوب نیست. اوکی پس از یه جای دیگه داری استارت میکنی. خب 2 تا راه داری. یا باید دنبال شغل آزاد باشی یا باید بری یه شغل خوب یاد بگیری اگه بخوای لامبورگینی سوار شی 5 سال دیگه. خب شغل آزاد باید ببینی تو ببینی تو بلدی، تو این کاره هستی. هر کی شغل آزاد نمیتونه داشته باشه. خب مثلا هر کی واسه این ساخته نشده. مثلا من خیلی دکتر میشناسم، مهندس میشناسم، مطب دارن و اینا، ولی واسهشون زیادیه کار دفتری مطبشون یا کار حسابداری مطبشون. خب این کاره نیستن. تو اون کاری که میکنن دکتر بودن مثلا فوق العاده خوبن، ولی مثلا حسابداری رو بلد نیستن. خب یعنی این آدم واسه شغل آزاد ساخته نشده. و دیگه تو باید ببینی میتونی نمیتونی، تواناییشو داری، شرایط چیه. اگه میتونی دنبال شغل آزاد باشی خب مسلما دراز مدت درآمدت خیلی بهتره از اینکه استخدام کسی باشی، یه جایی باشی. اگه نداری خب باید سعی کنی بهترین تحصیلاتو داشته باشی که با این بهترین تحصیلات بتونی یه جایی شروع کار بکنی دیگه. راهش همین، دنیا همین. بعد یه حرفه یاد بگیری به نظر من، و حرفه رو که یاد گرفتی، تجربهش رو داشتی، بعدش باید بری توش کار آزاد. اگر تو خودت دیدی مثلا یه اشتباهی که خیلی‌ها میکنن اینه که مثلا اطلاعات ندارن میان رستوران باز میکنن. به نظر من اون کسی که میخواد رستوران باز کنه و باباش هم رستوران دار نبوده و تجربه نداره، اول باید بره 6 ماه تو اون رستوران گارسونی کنه، بعد بره حسابداریاشو یاد بگیره، تو آشپزخونه بره، بعد فوت فن کارو بلد باشه. هر کاری که میخوای راهش بندازی باید فوت فنشو بلد باشه. تو هم داشتی اشاره می‌کردی به اینکه اون یه حرفه یاد بگیری، دقیقاً منظور تو اینه. امید جان تو 6 ماه بود تو خندق بودی که اومدی آلمان. خب بعد جوری که آلمانی صحبت میکنی به نظر من از فارسیت هم بهتره. پرفکت، بدون هیچ لهجه‌ای صحبت میکنی. بیشتر خودتو ایرانی میدونی یا آلمانی؟ بستگی داره. یعنی تو سینم 2 تا قلب میزنه یا تو کلم 2 تا مغزه حتی. خب مسلما به بچگیم که فکر میکنم خب بوهای غذاهای تو خونمون ایرانی بودن، موزیکایی که مامان و بابام گوش میدادن ایرانی بودن، زبون مادریم ایرانیه، با من ایرانی حرف میزدن.
بعدش خب میافتی تو اجتماع آلمان. خب دوستات آلمانی ان بیشتر، مدرسه آلمانی یاد میگیری و زبونی هم خب که بهتر بلد بودم همیشه آلمانی بوده. مدت خیلی زیادی تو زندگیم خب به آلمانی فکر میکردم و اینا. ببین من اصالتم همیشه ایرانیه و این حسو میکنی. مثلا یه جای موزیک ایرانی که میشنوم یا به گوشم میخوره یا این رگ ایرانی میزنه بالا، میدونی؟ یعنی هر چقدر من اصلا شاید خودم رو زور زورکی بخوام آلمانی نشون بدم، خب من ایرانیم. درست. ولی من تو آلمان بزرگ شدم، من آلمانی رو بهتر از ایرانی صحبت میکنم، من به آلمانی فکر میکنم، من با بچه‌هام آلمانی صحبت میکنم. خب بیزنسم به طور کل به آلمانیه و اگه بخوای تو آلمان جا بیفتی و واقعا با گنده‌هاشون دیل ببندی و بیزنس بکنی، اعتبار بانکی داشته باشه و بانک‌ها قبولت داشته باشن، تو باید تو دید آلمانی‌ها آلمانی باشی. یعنی این رولو باید بلد باشی بازی بکنی. خب ولی در کنار این به نظر من خیلی مهمه که آدم هیچ وقت نباید یادش بره که از کجا اومده. آدم باید اصالتش رو حفظ کنه، آدم باید رسم و رسوم مامان باباش رو همیشه حفظ بکنه. خب و خیلی هم قشنگه آدم چرا باید هم یه چیز باشه. خب تو میتونی آلمانی باشی، تو میتونی ایرانی باشی. خب و به خاطر همین مثلا من خیلی همیشه دوست داشتم خب که مثلا یه چنل ایرانی هم کنار چنل آلمانیم داشته باشم، چون که یه رگ دیگه هم ایرانیه. حالا یه چیز جالبی که بهت بگم، خب ادیتورام خب که ویدیوهای آلمانی ما ادیت میکنن، خب ویدیوهای ایرانی هم نگاه میکنن. خب ویدیوهای ایرانی ما خب ادیتورهای ایرانی ادیت میکنن. ادیتورهای من اونا. آره. و ادیتورهای من میگن امید ما ویدیوهای ایرانی تو میبینیم، خب حس میکنیم تو یه آدم کاملا دیگه ای هستی. تو یه امید واقعی تر هستی. حتی به فارسی که حرف میزنی یا با مهران که میشینی از اون امیدی که ما از تو ویدیوهای آلمانیت میشناسیم. ببین میخوای من تفاوتشو بگم؟ امید تو کانال ما که میاد به زبان فارسی یه امید مهربون‌تره، یه امید شوخ‌تره. توی آلمانی خب چون که بیزینس اصلیت هم هست، مثلا اصلا کاراکترت به نظر من توی ویدیوهات زیاد فان نیست. یعنی کاراکترت بیشتر کسی که تخصص داره، بیزنس، خب بیزینسه، معامله‌گر، آفرین معامله‌گره و اینجوری. ولی خب تو ایرانی مثلا اون کاراکتر شوخی رو میبینن. تو به ایرانی باحال‌تر هم میشه شوخی کرد. سر به سر هم گذاشت. آفرین اینو راست میگه. بعد این خیلی برای من جالبه و کسایی که 2 تا زبان بلدن خب 2 شخصیتن. اگه 3 تا زبان بلدی 3 شخصیت هست. 100%. مجبوری. منم اینجوری بودم. منم بعضی وقتا تفکرم با اینکه 11 سال اینجاست ولی تفکرم آلمانی میشه. میدونی حتی چراغ قرمزم رد نمیکنم. میگم من آلمانی ام نمیشه. ولی دمت گرم که اصالت تو هنوز حفظ کردی. امید جان رسیدیم به پایان ویدیو. اگه چیزی تو دلت هست ببیننده ها بگو. ببین به نظر من فقط یه چیزی تو دلم هست. من میدونم این دنیا واسه همه سخت بعضی روزا، خب و من تنها چیزی که میتونم بهتون بگم ما هم روزای خوبی داریم، روزای خیلی خوبی داریم و همچنین روزای بدی داریم. خب درست. یه چیزی که مهمه هیچ وقت گیو آپ نکنین تو زندگیاتون. خب هر مشکلی که شما دارین، حتی مشکل مالی هم که میخواد باشه، منم بعضی روزا همون مشکل رو دارم ولی 3 تا 0 بهش اضافه کنین به اون مشکلی که شما دارین. خب و مهم اینه سلامتیتون رو همیشه داشته باشین، احترام دور و بریاتون رو داشته باشین، نیتتون خوب باشه و پشت کار داشته باشین، همیشه درست میشه بالاخره. دنبال هدفتون باشین همیشه. خب همیشه آفتاب که میره پایین روز بعدش دوباره میره بالا به نظر من. مخصوصا تو ایران که میدونم شرایط زندگی فوق‌العاده سخت‌تره از شرایط زندگی که ما تو آلمان داریم. بازم به نظرم خب دیگه ما باید همیشه تلاش کنیم، همیشه بهترین رو واسه خودمون، واسه دور بریامون، واسه خانواده‌هامون بخوایم و همه چی اینجاست. این جمله من بود ولی گفتی. دیگه دیشه. مرسی بابت امروز. بچه‌ها اگه دوست دارید بازم از این پادکست‌ها با امید بسازیم، حالا راجع به موضوعات مختلف صحبت کنیم، حتما توی کامنت‌ها برامون بنویسید و بگید که توی پادکست‌های بعدی راجع به چیا صحبت کنیم. عشق منید، عشق بگرید. بچه‌های ویدیو دیگه. بای بای.